درود بر شما. یه ویدیو با هم ببینیم. عنوانش هست مصاحبه جنجالی با مردم با کسی که قبل از تو رابطه جنسی داشته. حاضری ازدواج کنی؟ شما با دختری که قبلا رابطه جنسی داشته باشه ازدواج میکنید؟ نمیدونم. من بله. نه. شما حاضری با پسری که قبلا رابطه جنسی داشته ازدواج کنی؟ آره چرا که نه. نه، چون به نظرم اونقدری متعهد نبوده که با قبلی بمونه، پس قطعا نه. بله. چرا؟ گذشته شخص مهمه، ولی اینکه الان دیگه روابط جنسی به نظرم خیلی عادی شده میونه کاپلا و نمیشه پسری پیدا کرد که واقعا رابطه جنسی نداشته. مهم نیستش، گذشته که مهم نیست. بعد کدوم پسریه که نداشته باشه رابطه؟ مگه میشه؟ نه. چرا؟ خب دیگه وقتی میفهمم که رابطه جنسی داشته خب به طب نمیتونم. خب شما خودتون قبلا رابطه نداشتین؟ من نه. من که شدنی به نظر تو الان پسری پیدا میشه که چرا واقعا عجیبه. خیلی ها هستن اینجوریان. من تو رفیقای خودم خیلی ها هستن اینجوریان. اینجا اروپا نیست که. تازه تو اروپاش هم باز خیلی الان هستن تو شبکه‌های تو همین یوتیوب. طرف بیاد ویدیوهای خیلی وایرال درست میکنه راجع به تعداد جوونایی که اصلا تا حالا رابطه نداشتن، تا حالا یه دیت هم نرفتن. خیلی از کلی مقاله هستن راجبش. هی هم داره هر سال اضافه تر میشه. هی میرن چون هی دارن از رابطه میرن کنار پسرا. میگن ما رابطه با دخترا رو نمیخوایم. خیلی چیز عادیه که پسرا رابطه نداشتن. واسه دخترا نه، یکم عجیب غریبه وقتی میگن نه من نداشتم. یه مسئله دیگه این که هست اینه که چون تو رابطه نداشتی دلیل نمیشه بگی من لزوما یکی رو پیدا میکنم که اون نداشته. کاری ندارم که حقته یا حقت نیستا، ولی به این امید نباش که چون تو رابطه نداشتی یکی رو پیدا کنی که رابطه نداشته. همه داشتن. با این فکر برو جلو. بعد کلا سوالش از پایه برای پسر و دختر فرق داره. کلا بلایی که مثلا اون تأثیری که رابطه برای پسر داره با اون تأثیری که برای دختر داره زمین تا آسمون فرق داره. شما پسر با یکی رابطه داره تموم میشه میره، دختر تا آخر عمرش به اون طرف فکر میکنه. کلا بدنش به اون وصل میشه، کلی آسیبش میزنه. این کار رو انجام نداده باشه؟ نه. ولی خب به نظرم باید باشه. آدم‌های متعهد هنوزم هستن، با انسان‌های متعهد. آدم متعهد با آدم متعهد میرسه. دلیلش اینه که چیز خیلی عادیه، هر کسی ممکنه تو گذشتهش یه رابطه‌ای داشته باشه. الان مثلا من اگه مثال میگم با دوست دختر قبلی مثلا که باهاش رابطه داشتم ازدواج نکنم، ممکنه برم با یکی ازدواج کنم که اونم رابطه قبلا داشته باشه. یه چیز عادیه، خیلی سخت نباید بگیریم. مهم اینه که آینده چی میخواد پیش بیاد. شاید زمان قدیم خیلی از پسرا نظرش این باشه آره دختری که باهاش با ما رابطه برقرار کردن 100% میخواد بره با یکی دیگه هم رابطه برقرار کنه، ولی این اشتباهه. ببین اون دختر بستگی داره. اون دختری که میاد با تو این کار رو انجام میده براش سخته. خب اون لابد تو رو خیلی دوست داره که از این چیزش داره میگذره. خب وقتی اون داره از این میگذره خب تو هم بعد از خیلی چیزا بگذری. من عقیده من اینه، ربطی به این موضوع نداره. بله. چرا؟ به خاطر اینکه از نظر من اینکه حالا یه سری چیزا رو تجربه کرده لزوما نمیتونه بد باشه. به نظر من گذشته هر کسی به خودش مربوط میشه و مسائل و آقا اون پیکان پشت سرش نها کنید. ضربه خورده، خراب شده، کلی داستان داره. شما یه ماشین میخواید بخرید، راننده قبلیشو نگاه میکنید، راننده قبلیش خوب نباشه، میگید آقا این ماشینم خوب نیست، ضربه خورده، چند کیلومتر داره نداره فلانه، و میگن ماشین صاحبش خوب نبوده، ماشین خرابه نمیشه باشه، کلی داستان است. بعد چجوری میخواد اینو قبول میکنی که مثلا بگی من با یه دختری باشم که قبلا رابطه داشته، بعد مثلا من با این بخوام ازدواج کنم؟ کلا سبکش فرق داره، کلا اصلا اون تأثیری که رو پسر و دختر داره فرق داره. من نمیدونم چجوری اینا قبول میکنن. یه سریا همینجوری دارن میگن که دخترها رو جذب کنن. اگه اینا که اوکی آفرین شیوه خوبیه، یه سریا جذب میشه، ولی اگه واقعا چنین فکری میکنی واقعا احمقانه است. ببین تو به عنوان یک کسی تو یه مسئله هست، مسئله راننده و مثلا ماشینو میزنن همیشه
کسی که رانندگی زیاد کرده، ماشینای زیادی رونده، راننده خوبیه. ولی اون کسی که یه ماشینی که 1000 تا راننده داشته، ماشین خرابیه. یعنی چی طرف مثلا با چند نفر بوده و تو میگی وای نه هیچ اشکالی نداره، من میخوام برم با این دختره ازدواج کنم. روابط جنسی و این چیزا یه چیزای پیش پا افتاده که حالا ما خیلی برامون تابو شکنی باید بشه این قضیه تا درست بشه و به نظر من زیاد آنچنان چیز خاصی نیستش. مهم اینه که اون فرد وقتی با شما هست به قول معروف به شما خیانت نکنه. بستگی داره تا چه. آفرین. ببین مسئله خیلی خوبی اشاره کرد، به شما خیانت نکنه. کسی که مخصوصا دختری که قبل از شما با یه پسر بوده، احتمال خیانتش به شما میره بالا. چرا؟ چون وقتی با کسی رابطه نداشته میاد با شما رابطه برقرار میکنه، نفر اول شمایی، ارتباطش با شماست، کم کم به شما وابسته میشه. ولی وقتی با 2 نفر 3 نفر دیگه قبل شما رو وقتی با 2 نفر 3 نفر قبل شما رابطه داشته، احتمال وابستگیش به شما کمتر میشه، احتمال دلبستگیش به شما کمتر میشه. مقالات زیادی است راجع به این قضیه که آقا کسایی که قبل از ازدواج 5 نفر رابطه داشتن، احتمال طلاقشون تا 80% میره بالا. اگر مدرک دانشگاهی داشته باشن میره تا 90%. همینجوری از این قضیه نگذرید، اینا با هم همه به هم ربط دارن. گول نخورید. حالا به نظر من که کلا ازدواج نکنید، ولی خب گول این چیزا رو نخورید. حد مثلا با چند تا دختر بوده باشه، ولی اگر مثلا با یه دختر بوده که یه رابطه خیلی قدیمی بوده باشه، آره خب، و اگر خیلی بهش علاقه داشته باشم، در این صورت نه. اگر دوستش داشته باشم آره، ولی مطمئناً بعداً دچار مشکل میشیم با هم. چه مشکلی؟ توی کلا رابطه تاثیر میذاره. مثلا اگر دعوای چیزی بشه قطعاً به روی همدیگه میاریم و کلا دچار مشکل. بله. چرا؟ از اینجا بعد که با منه مهمه. یعنی گذشتهش براتون مهم نیست؟ چرا؟ دیگه آدم میبینه با هر دختری نباشه، ولی خب الان شما چند نفر پیدا میکنید رابطه جنسی نداشته باشن؟ آره. خوش آمد. این واقع گرا بود. گفت من میدونم نیست، ولی خب دیگه باید بین اینایی که رابطه داشتن یکیشونو پیدا کنم که سالم تر مونده. چون خودم من اینو آزاد میدونم برای خودم. رابطه جنسی یه چیز شخصیه. بعد آدم نباید تو گذشته کسی دخالت کنه. هم ذهن خود طرف به هم میریزه، هم ذهن خودشون، جفتشون به هم میریزه. کلا اصلا هرچی شاید اصلا من بخوام با یکی اوکیشم یا شما بخواید با یکی اوکیشید که اصلا نخواد راجع به گذشته شما بدونه. به نظر من رابطه جنسی که پسر داشته باشه از قبل اصلا ملاک نیست. اگه دوستش داشته باشم چرا؟ برام مهم نیست اگه گذشته‌اش چی بوده. صبر میکنم، آیندهشو بهتر میکنم با هم دیگه. البته گذشته شخص برات پسرا چرا اینجوری جواب میدن؟ خیلی برام عجیبه. یعنی چی من گذشته‌اش مهم نیست، سعی میکنم آیندهشو با هم بسازیم؟ طرف زیر 1000 نفر خوابیده. الان این چجوری میتونی اینا قبول کنی که مثلا تو خیابون با این راه بری بعد همه بگم من با این رابطه داشتم، من میدونم این فلانجاش اینجوریه، من میدونم این اینطوریه، بعد خود طرف با حرف میزنه میگه آره این حرکتو بزن، من این کارو میکنم بیشتر لذت میبرم، با فلانی اینجوری بودم با این اونجوریم. نمیدونم، شاید من فکرم قدیمیه. انشالله که دارید اینا رو میگید که دختره رو جذب کنید. مهمه؟ برای من مهمه که مثلا قبلا چیکار کرده، با چند نفر بوده، چجوری بوده، در چه حد بوده. اگر خود اون طرف همین حساسیت رو تو داشته باشه اوکی. من مشکلی ندارم، چون قاعدتا هر چیزی که من طرف مقابل میخوام همونم هستم. قطعا این گذشته بعداً توی رابطه جدیدشون دچار مشکل نمیشه؟ خب اگه نپرسی اصلا نگه مثلا مرور خاطرات نکنه، نه. ولی اگه بخواد تو سر طرف بزنه، از رابطه قبلیش تعریف کنه، نه، اینا بده. وقتی آدم خودش از قبل ارتباط جنسی داشته چرا باید مثلا براش همچین چیزی؟ مسئله همینه دیگه. شاید تعریف مستقیم نکنه ولی غیر مستقیم تو رو هی مقایست میکنه، مخصوصا دخترها که کلا مقایسه گرن. چه رابطه جنسی رو مقایسه کنه، چه شخصیت تو، چه رفتارت تو، چه همه چی تو. قدیمی‌ها احمق نبودن که میگفتن نباید رابطه داشته باشی. یه چیزی میدونستن. شاید مثلا نرفته بودن، تحقیق نکرده بودن، خیلی کارا مثلا آزمایش نکرده بودن، ولی به چشم دیده بودن. اونایی که رابطه دارن به درد ازدواج نمیخورن، اونایی که نداشتن به درد میخورن.
خیلی سوال اصلا نمیدونم چرا این یه چیز خیلی معمولیه که شما یه ارتباط دیگران رو ببینید قشنگ درکش میکنید. اونایی که رابطه نداشتن چی جوری فکر میکنن، چی جوری رفتار میکنن. اونایی که رابطه داشتن طرف براش 4 تا خواستگار میاد، شوهرش رو با خواستگارای قبلیش مقایسه میکنه. حالا فکر کنید رفته با 4-5 نفر هی بوده، هی بالا رابطه داشته، یه مدتی باهاشون بوده، معلومه که یه سر مقایست میکنه. من اینجا روی صحبتم با پسراست بیشتره، حالا دخترها خودشون میدونن. مسئله باشه وقتی من خودم یه کاری رو کردم چرا باید مثلا به این فکر کنم که نه طرف مقابل من نباید کرده باشه؟ به نظر من درست نیست. فکر نمی‌کنی که این گذشته توی رابطه بعدی و آینده که شما یه کاری رو میکنی دلیل نمیشه بگی خب طرف مقابل منم انجام بده. نقشای اجتماعی فرق دارن. من الان به عنوان شهروند با یه شهردار خیلی فرق دارم. من به عنوان پسر با بابام خیلی فرق دارم. نمیتونم بگم من فلان حرفو میزنم پس بابام باید بزنه، یا بابام میزنه پس منم باید بزنم. نقشای اجتماعی با هم خیلی فرق دارن. نمیشه بگم هر چی من میتونم انجام بدم پس طرف من باید انجام بده یا برعکس. بتونه اثر منفی بذاره. برای من در واقع از اصل این که حالا اصل رفتاراش از وقتی مهمه که با هم دیگه آشنا شدیم و برای مهمه که از بعد از اون چجور رفتارایی رو داره، نه اینکه گذشتهش مهم نباشه، ولی برای من اصل کاری از وقتی که با هم دیگه آشنا میشه. به نظرم بستگی به اون آدم داره، خیلی به تجربیات قبلش ربطی نداره. ممکنه یه کسی یه رابطه داشته باشه و بعد گذاشته باشتش کنار و واقعا هم دیگه براش مهم نباشه، نخواد به اون برگرده. دوست دارم اولین رابطه‌شو با خودم داشته باشه. نه چرا آخه؟ شما خودت قبلا تجربه خوب نداشتی با کس دیگه ای؟ نه. وقتی خودم نداشتم انتظار ندارم طرف مقابلم همچین کاری کرده باشه. نمی‌کنی که این باعث مشکل بشه توی رابطتون؟ اگر خب بخواد در ادامه دوباره بعد از ازدواج دوباره رابطه داشته باشه، خب قضیه فرق میکنه. حتی اگه خودتونم رابطه داشتید باز انتظارتون این باشه که اون دختره رابطه رو نداشته باشه اگه میخواید ازدواج کنید. که مثل من نمیخواید ازدواج کنید که هیچ. ولی اگر مثلا اون موضوع همیشه تموم شده باشه، خب نه دیگه مشکلی پیش نمیاد. اونی هم که رابطه جنسی داره قطعا تجربهش بیشتره راجع به دخترای دیگه. ممکنه که یه چند تا چیز یاد بده به طرف مقابلش، بهش یاد بده. حالا ممکنه طرف مقابلش هم رابطه جنسی نداشته باشه ولی اون پسر میتونه بهش کمک کنه، یا حتی دخترم میتونه به پسر کمک کنه تو این موارد. خب فکر نمی‌کنید که بعداً توی رابطه به مشکل بخورید و مشکل ساز بشه؟ نه، اگه وفادار باشه. ممکنه من خودم رابطه جنسی داشته باشم، این به بعدش مهمه که با اون فرد وفادار بمونم یا نه. ممنون توی ویدیو مشارکت کردید. اوکی که چهرهتون پخش بشه یه لایک بدید رو ببینیم نشون بدید. تمام شد؟ نه ازاش. خب اینجوری واقعا خیلی مهمه که اون دختره تو گذشتهش با کی بوده. اگه ببین طرف باباش اینجوریه که هرچی مامانه میگه قبول میکنه. خب تازه با بابای رابطه جنسی نداره که فقط با بابا رو دیده تو خونه. بعد انتظار داره همه مردم مثل باباش باشن، یعنی شوهر مثل باباش هر چی گفت این بگه چشم. بعد فکر کن با یکی دیگه رفته تو رابطه، عاشقش بوده، دوستش داشته، رابطه جنسی باش داشته، همه جوری باش رفته بیرون اومده، بعد مگه میشه روش تأثیر نذاشته باشه؟ رو فکرش، رو افکارش راجع به مردا تأثیر نداشته باشه؟ طرف الان میاد پسرا رو میبینه، میاد پسرا رو تو اینترنت میبینه، کل فکرش راجع به مردا عوض میشه. حالا فرض کن با یکی بره تو رابطه. اینجوری نظر من اینه. آفرین به نسل جدید. مروارید معمارپور گفته آفرین به نسل جدید که میدن، من خودم ندادم. فکر کنم منظورش اینه. و اتفاقا من تا حالا رابطه جنسی نداشتم. درود برت. کی الان رابطه نداشته؟ من 13 سالگی داشتم. عجب. آفرین. واسه 90% پسرا مهمه. شما رو چه بگید توی با آپارات برید. خاک برسه. بابا چرا چه فکر کنم اینا رو قشنگ ببین اصلا
از طرز دارم دنبال کامنت اسم الله چند تا لایک داره میگردم. فکر کنم یه ماش ارزشی نشستن این لینک این کانال رو برمی‌دارن، لینک این ویدیوها رو برمی‌دارن میذارن تو گروهشون، میگن همه برید زیرش کامنت بذارید. بعد میان میگن آره میدونید چیه، شما دارید فلان میکنید، خدا هدایتتون کنه، خاک بر زنا کنه، خاک بر فلان. با جمع کنید شما. همین. تا ویدیوی دیگه، بدرود.